شاید روز از روزها تو را غیبت کرده باشم. خواه ناخواه زبان در نفسی من و یا با جماعت و قصد و یا به اختیار می لغزد. امید دارم که مرا می بخشی اگر تو را غیبت کرده باشم. من یقین کردم که خدا شخصی غیبت کننده را نمی بخشد تا وقتی که شخصی غیبت شده نبخشد. این نوار را به هر کسی که در روی خط من هست فرستادم. این نه به خاطر ضعف و بیچارگی من است، بلکه به خاطر ترس از خدایی که آسمان و زمین در اختیار اوست. اگر مرا بخشیده باشی با پیامک خبردار کن. این نوار یک دعوت برای یکدیگر را بخشیدن است. بیایید دلهایمان را از غیبت پاک سازیم. خواهش میکنم که مرا ببخشید، زیرا مرگ مفاجات زیاد شده است. خدا شاهد است که من تو را به خاطر خدا بخشیدم. این نوار را یک دعوت خالصانه یکدیگر بخشی و پاک سازی قلب پیش از رمضان مبارک می نامیم. همیشه سلامت و تنصیحت باشید.